همینجوری کنار ریل برای خودم نشسته بودم، داشتم این شعر سعدی رو زمزمه میکردم که میگه: سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. پهلوی سال 1207. یک چایی برای خودم ریخته بودم، داشتم میخوردم. الان تقریبا نیم ساعتی هست اینجا نشستم. بچه ها ببینید، سال 1928. و نامی که در کنار ریل کامل حک شده: سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. روحت شاد مرد بزرگ. ممنون بابت خدمتی که به این مملکت و این مردم کردی.